محمد عیسی اسحاقزی رئیس کنگره ملی افغانستان از طریق ویدیو کنفرانس از بلژیم با ما وصل خواهد بودند. خوش آمدید میگم همه مهمان. آنچه که گفته شد در مورد اراده کشورهای کلان من جمله ایالات متحده آمریکا، فکر میکنین که قرار گرفتن ما یا گرفتار شدن ما در دقیقه 90 در یک حالت بحرانی اما اصل ناگزیری ما را نشان میده که هر آنچه که بالای ما مانده شد ما باید قبول کنیم؟ چیزی که آقای صدیقی گفت در یک وضعیت بحرانی و تصمیم گیرنده آخرام آقای خلیلزاد است در ارتباط به این لیست. این لیست درست است؟ میتونه تمثیل کنه یا نه؟ تشکر از شما آقای فیاض و دوستانی که حضور دارن و بینندگان تلویزیون شما. خوب مسئله سر از است که اول در مورد دیدگاه و نظر شما که او تصمیم که میگیره یا آقای خلیلزاد و یا ساختارهای سیاسی داخلی یا بیرونی، برای ما برای کنگره ملی افغانستانی بسیار مهم است که کسانی در اونجا باید فرستاده شوند که از منافع افغانستان دفاع کنند و معتقد به یک صلح دائمی باشند، یعنی یک صلح پایدار. ببینید در بین مجموعه ساختارهای سیاسی افغانستان افراد بودند که منافع ملی افغانستان را نقض کردن، حقوق بشر را نقض کردن و تاریخ نشان داد که اینا عوامل تمام بحران ها هستند. حتی رشد خود طالبان به این گروه که امروز یک تهدید است بر افغانستان و ناگزیر است که همین دولت همین ساختاره که هنوز خودش متحد نیست. ببینید یک لیست را اینا آماده میسازن که لیست خودش افرادش مطمئن است که اونجا پارادوکس صحبت میکنن، یعنی در تقابل با یکدیگر. هنوز اینا نتونستن یک دولتی منسجم بسازن. در تاریخ افغانستان اولین بار است که دو شخص در به دیوار در دو جای مراسم تعریف انجام میدن. ما به یکی دستم کسانی دوباره امو آدمایی که عوامل بحران بودن در افغانستان، امو افراد و احزاب و تنظیم‌ها و ساختارهایی که عوامل جنگ بودن و خشونت بودن و ویرانی بودن و این بحران‌ها بودن دوباره فرستاده شوند، هیچ اصلا ما چیزی حاصل کردن نمیتونیم. یعنی هدف ما است که اگر ما بریم به طرف از اینکه فرمولای گذشته را تکرار کنیم، این جنگ و خشونت و وحشت ادامه داره. آقای ساقزی بسیار دیدها خیلی ضد ارزشی است، ارزشگرایانه نیست. معمولا ساختارهای متخاصم مدعی صلح هستند تا مردم هم خب در این جای مشکل نداشتن و اینا هم میگن که ما با هم جنگ کردیم و ما باید صلح کنیم، ما باید حکومت بگیریم، ما باید قدرت بگیریم و هر کاری نظام و این مردم ما باید باشیم. فکر میکنین که خشتای جیده شده قومی آنچه که آقای صدیقی هم و او اعتراف کرده این لیست بتانه این پیچیدگی را بیشتر از پیش بسازه یا حل مشکلات بین گروپ های متخاصم میتونه مشکل حل کنه؟ ببینید تکرار اشتباه بزرگترین جفا هست. ما کسایی که پیوسته در طی 40 سال تا 20 سال آخر و 5 سال گذشته عوامل بحران بودن و ایرانی بودن. ببینید جنگ تنها تعطیل یا استارت شدن موقتی صلح نیست، یعنی که ما جنگ ختم کنیم صلح آمد. صلح از خود پرینسیپ‌ها و اصول داره که اون را اگر ما رعایت نمی‌کنیم دوباره جنگ به خشونت و به وحشت و به جنگ متوسل میشه. یعنی ما به یقین هستم که اگر ما به مذاکره در اونجا یک مسئله بسیار مهم باشه که ما توضیح بدیم که واقعا ما برای افغانستان کار میکنیم، واقعا چگونه میتونیم افغانستان نجات بدیم. خب در بین طالبا هم درست است که یک بخشش ایدئولوژیک برخورد میکنه، یک بخش دیگهش وابستگی‌های مشخص خود داره، یک بخش زیادش هم قربانی هستن. اونا هم افغانای هستن که میخواین که اولادایشان آزادی داشته باشه، پیشرفت داشته باشه، صلح داشته باشه. همین قسم در بین تنظیم‌ها هم منفی از یک تعداد از رهبرایشان که واقعا دین و قوم و وسایل قدرت و ثروت ساختن، ولی در بینش افرادی وجود داره که قربانی هستن. در بین احزاب و سازمان‌ها هم چنان همینطور است. بنابراین ما به یقین هستم که ما اگر می‌خوایم واقعا صلح بیاید، ما اول یک کمیسیون را ایجاد کنیم که در اینجا کسانی باشن که عوامل بحران نباشن، کسانی باشن خصوصا شما ببینید احزاب روشنفکرای ملی افغانستان، چی در بین حقوقدانان افغانستان، چی در بین دانشمندای افغانستان، احزاب سیاسی، ژورنالیستای افغانستان در این لیست دیده نمیشه اصلا. هر کس تلاش میکنه مثل که دولت ساختن در طی 18 سال افراد وفادار به خود در لیست ها برن، در دولت برن مقرر کنن، بدون از اینکه منافع افغانستان مد نظر گرفته شود، بدون از اینکه شایسته سالاری مد نظر گرفته شود. بنابراین تا زمانی را که ما افراد را بر بنیاد منافع ملی و آزادی افغانستان و یک صلح دائمی با وجود
بسیار زیاد تشکر تعیین نمی‌کنیم هیچگاه ما به حساب... همون حقیقتی که منافع افغانستان تامین شود، صلح تامین شود، پیشرفت تامین شود میسر نمیشه. بسیار زیاد تشکر. افراد هر ریاست جمهوری است و بیشتر چتر سیاسی فارغ از قدرت در او دخیل نیست و نهایتا این مسئله سبب چالش شده. چقدر ممکن است یک دید انحصارگرایانه نسبت به پروسه صلح بتونه ما را بیشتر به پیچیدگی بکشانه تا راه حل های صلح‌آمیز بر افغانستان؟ ببینیم اگر ما انتقاد بالا هر داشته باشیم، در روز تعلیف خلیزات نماینده ویژه رئیس جمهور امریکا میلر و همچنین بعضی کشورها اونها تبریکی میده به رئیس جمهور اشرف غنی که تبریکی باشه، موفقیت بیشتر میخوایم با شما کار بکنیم. آقای ساقسای بحث جمع میکنیم. آقای ساقسای، حالا گریایی که تا حد است فکر میکنین که ما در کوتاه مدت به صلح برسیم و ما مشکل درون کابل حل کنیم تا رسیدن به دوحه یا نه؟ ببینین اول خو وقتی یک دولت عادل است که در اونجا حاکمیت سیاسی وجود داشته باشه. حاکمیت سیاسی هم در نتیجه اعتبار بین مردم و زمامدارا به وجود میاد که هم از طریق انتخابات شفاف، عادلانه و دموکراتیک. فعلا شما میبینید که تمامیت ارضی افغانستان، حاکمیت ملی افغانستان، استقلال افغانستان جدا به مخاطره مواجه است و این کسانی که امروز خود از زمامداران میگیرن و در جریان کمپاین انتخاباتی نشان دادن، همین کسایی که دعوا دارن که ما باید بریم و 20 سال و بیشتر از 20 سال هم امی در دولت شامل بودن، در مقامات اساسی، در مقامات بسیار کلیدی دولت، چی وزیر بودن، چی رئیس جمهور بودن، چی رئیس اجرایی بودن، اینا پیوسته نشان دادن که افغانستان نمیتونه از خشونت بکشن، نمیتونه از بحران بکشن، نمیتونه از جنگ بکشن. بنابراین یک مردم بیشتر از 98% به اینا گفت نه. در جریان کمپاین انتخاباتی با وصف که هر دو تیم خصوصا که در قدرت بودن پولای بسیار گزاف به مصرف رسید. آقای ساقسای، انتقادات تا حد زیاد گسترده است، مردم هم خیلی مشابه میاندیشن، اما بیای قبول کنیم که همین واقعیت ها هست دیگه. همین چیزایی است که اگر ما خوش داریم یا نداریم این یک واقعیت موجود است و باید به اساس این ابزارها پیش بریم برای صلح افغانستان. حالا آنچه که هست به عنوان یک بنبست در کابل، آیا راه حل داره یا نه؟ قبل شما همین یک واقعیت است که فعلا افغانستان سر تا پایش فاجعه است، جنگ است، جرایم سازمان یافته است، حقوق بشر نقض میشه، منافع ملی افغانستان نقض میشه و بازم امی افراد لجوجانه میخواین و می سیستم ادامه بدن. ما به این عقیده هستم که خط سوم، خطی که از 98% مردم افغانستان نمایندگی میکنه، طالب حق نداره که اونا بگوین ما با کی مذاکره میکنم با کی نمیکنم. او با یک مخالف خود مذاکره میکنه که از نام یا دولت افغانستان یا از نام یک شورای که مدافع آزادی و منافع ملی افغانستان است که تشان مذاکره میکنه. ما به این عقیده هستم که نه این دو بخشی که عوامل بحران هستند و همین ساختارها و تنظیم هایم که عوامل بحران هستند و عذابم که عوامل بحران هستند، ما به این عقیده هستم که اشتراک از اینا بحران پیچیده تر میسازه، بیشتر میسازه و راه حل صلح‌آمیز در مسائل افغانستان باز نمیشه. خط سوم یک شورای واقعا موقت ایجاد شود. این شورای موقت متشکل از بهترین دانشمندانی که مفهوم صلح دائمی را میفهمند، مفهوم منافع ملی افغانستان و آزادی را میفهمند، منافع ملی را میفهمند. اینا داخل بحث شوند که طالبا، اینا داخل بحث شوند که نیروهای بین‌المللی همچنان در توافق با جامعه ما در ادبیات آقای ساقسای ما در ادبیات سیاسی دو مکتب خیلی مشهور داریم. یکی بر ایدئالیست است که بر مبنای آنچه که باید شود یا آنچه که باید صورت بگیره یا آنچه که باید باشد فکر میکنن، و یکی ریالیست ها یا واقعیت گرایی است که آنچه که هست بر مبنای از او. حالا یک نوع واقعیت ها یعنی یک چیز دیگه است، قسمی که شما فکر میکنیم یا شما میگین لااقل یک مقدار ایدئال است در افغانستان. آنچه که هست بر مبنای آنچه که باید شود، چی چیزا باید شود؟ آقای فیاض ببینین واقعیت های امروز یک فاجعه ادامه داره در افغانستان. بنابراین این یک واقعیت است و ما اگر میخواهیم واقعا فرمول هایی را پیدا کنیم که این فاجعه ختم شود، دوباره این واقعیت های تلخ و فرمول های ناکام ادامه ندیم. این واقعیت است. اگر ما دوباره ادامه میتیم، هم خود فریب میتیم، هم مردم افغانستان فریب میتیم، جامعه جهانی را فریب میتیم. بسیار زیاد تشکر آقای اسحاقزای از اینکه با ما حضور یافتین. متاسفانه وقت خبر است، وقت ما تمام شده. تشکر میکنم از آقای صدیقی، از آقای وزین، از شما بیننده عزیز که دیدن بحث ما را دنبال کردین. تا بعد.